سلام بچه ها، مهران هستم. امروز اومدیم با یه آموزش مرغ پخته به فارسیه، ولی به کلا اسمش چیکن فارمه. بریم که شروع کنیم بقیه این ویدیو رو. خب اومد وسایل مورد نیاز برای این فارم اینا هست. ما فعلا یه تعدادشو میخوایم. ما فعلا اینو میخوایم، صندوق و لاوا و یه دونه دیسپنسر، یه دونه دیسپنسر و حالا بماند بقیه چیه. با بلاک هم بده. شیشه هم میخوایم. بریم که فارمو شروع کنیم. خب اول که زمین صاف کلا پیدا میکنید، یه فضای 3x3 درست بکنید. 3x3. بعد اینجا یه دونه دیسپنسر میذارید طرف این ور. بعد یه دونه صندوقم که میشه جلوی فارممون اینجا میذارید. بعد هاپر رو وصل میکنید به چست، شیفت میگیرید وصل کنید به چست. بعد حالا اگه خدا نیوردیم بریم این اش کن. بعد با اسلب یه دونه اسلب روی این میذاریم. بعد بغل اینا رو یه بلاک و یه بلاک دیگه و ببخشید اشتباه کردم، 3x4. بعد پشت اینو یه دونه وسایل بعدی رو میاریم. یه دوتا از این اسمش چیه، ریپیتر، تا اسمشون خودتون بخورین. یه دونه ریپیتر. بعد یه دونه کامپریتور به این جهت، یه دونه ریپیتر به این جهت و یه دونه دیگه ریپیتر به این جهت. بعد کاملا این فضا رو با ردستون اینجا رو بلاکای خالی رو که روشون هیچی نیست و میپوشونیم. فقط میبینید که هر آیتم که بندازیم داخل این، مثلا ردستون، اینا رو پرت میکنه. بعد مثلا تخم مرغ که قراره بیاد داخل این که پرت بشه، ولی این بیشترش نمیاد تو این جریان. چیه؟ بعد یه تعدادی که آیتم مثلا میاد، حالا بسته خاموشش کنیم. تخم مرغا میشکنن و جوجه میشن. جوجه هم میتونه تو نیم بلاک باشه. بعد که بزرگ بشه گوشت پختش و پرش میاد تو چست. بریم بقیه فرمون انجام بدیم. میایم اینجا رو ول میکنیم. میایم اینجا یه دونه بلاک بذاریم. اینجا یه دونه بلاک. این بالای اینا بلاک نمیذاریم. یه دونه لاوا میذاریم و سریع با شیشه میبندیمش که بیرون نیاد لاوا. بعد که این کار رو انجام دادیم، میایم مرغمونو میذاریم داخل شیفت رو میگیریم، میشکنیم، سریع هاپر میذاریم داخل ای. بعد 3 تا دیگه هاپر به این وصل میکنه. هر چقدر میتونید طولانی‌ترش نمیکنید، میتونید اینجا هم بزنید که بزرگتر بشه.
ولی من فعلا ترجیحاً اینقدر میذارم براش، دورشم با شیشه میپوشونیم که مرغامون دیده بشن. البته یه بلاک زیاد کنم عیب نداره. میایم اینجا رو میپوشونیم. البته اونجا با بپوشون حالا مهم نیست. فعلا 2 تا شیشه میایم بالاتر به این شکل قشنگ چی بشه. بعد اینجاش میکنیم، بعد روی لاوا هم میپوشونیم. بعد اینجا رو یه دونه دیگه میاریم بالا، همجور به این ترتیب میاریم بالا. اینجا که فعلا فرم تکمیله. اینجا اگر بیاید مرغ بذارید، فقط کافیه شما فقط 2 تا مرغ بیارید بذارید اینجا. بعد تونید با سید بریدشون بکنید تا بچه دار بشن. ما 2 تا مرغ میار بمیر. بعد 2 تا مرغ میذاریم اینجا. بعد اگر چی کنیم، تخم مرغ یه تعدادی پرت کنیم اینجا. ببینید که این داره پرت میکنه، با زور امتحانش کنیم. ببینیم که داره پرت میکنه مرغ رو. و اگر درست ببینید که جوجه است و بعد بزرگ که بشه کلش میخوره تو این لاواه. 2 تا جوجه کلش میخوره تو این لاواه و میمیره و گوشت پختش میاد اینجا. خب بریم واسه تزیینات فارم. راستی این بالاش هم میتونید با اسلاب ببند. البته میشه با چی بستید، اسمش چیه، با همیشه بستید. بعد که بهش دسترسی هم خدا دسترسی هم داشته باشید. دسترسی هم داشته باشید. بریم واسه بقیه فارممون. این بغلاش میتونید بلاک، من شیشه میذارم اینجا رو، یه بلاک میرم اینجا. بعد اینجا رو چی میکنیم، میتونید فارمو تنهایی بسازید، یعنی روی زمین صاف یا مثلا توی ساختمونی. من که خودم داخل یه دونه مرغ خیلی گنده، یعنی مرغ ساختمون خیلی گنده 11 طبقه بود ساختمش. اینجا میتونید شیشه بذارید، میتونید هر چیز دیگه این بذارید. ما اینجا خورده. خب این فرم تکمیله، یعنی الان هیچ چیزی نداره. اگر صبر کنید میبینید که مرغ بزرگ میشه. صبر که حالا ما فعلا نمی کنیم چون ویدیو طولانی میشه. صبر کنیم میبینیم که مرغ بزرگ میشه، کلش میخوره به لاوا، آتیش میگیره و مرغ پختش میاد توی چست. از اینکه ویدیو رو تماشا کردید، تا سری های بعد، تا آموزش های بعد منتظر باشید تا هفته بعد و شاید هفته های بعد سری میخوایم شروع کنیم که من تو کارانم خیلی سری شروع کردم و هیچ کنیم شروع تو پایان نرفتیم. ایشالله که تو پایان بریم و خدا نگهدار. خداحافظ.